فقط از این ناراحتم که آدمی که انتخابش کردم همون آدم امروز داره زجرم میده. از اینجا دارم میرم. موقعی رفتم میخواستم یه خبری بهت بدم. بعد از اینکه طلق آیسا رو گرفتم جشن عروسیشو بار. برای چی دست از سر آیسان بر نمیداری؟ دست خودم نیست. یه دختر بهتر از اون برات پیدا میکنم پسرم. به جز اون هیچ کسی رو نمیخوام. ببین عارف، ازدواج زوری چیزی جز ناراحتی نداره. منم به جز اون دیگه چیزی رو نمیخوام. کاری که شروع کردین و دارین ادامش میدین خیلی اشتباه نیربرم. کاری که شروع کردیم و ادامش میدیم چیه؟ توطئه جدا کردن داداش و زن داداش. خیلی لذت میبرم وقتی فکر میکنم آیسان چه حالی شده وقتی کارت عروسی شروین رو دادین دستش. اولش حتما با خودش فکر کرده اومدین منت کشی، ولی وقتی کارت عروسی شروین رو تو دستاتون دیده حتما نفسش بریده. خب معلومه زبونش بند اومده بود، نتونست یه کلمه هم حرف بزنه. آخه اون بیچاره دیگه چی میتونه بهمون بگه؟ شروین پسرم، بیا بشین اینجا، کارت عروسی تو ببین، بگو بهم چطور شده. خب بیا ببین. سلیقه شما حتما قشنگه. آره ولی قبولش ندارم تا وقتی که بشینی قشنگ نگاش کنی تعریف کنی، اون وقت میفهمم که پسندیدی و دوست داری. ببین دیگه شروین، چقدر خطش قشنگه، چه کارت خوشگلیه. ببین دیگه. کلی تلاش کردم که شأن پسرمو کامل حفظ بکنم. ولش کن دخترم، اینو ببین. آیسان چرا انقدر گریه میکنی؟ نباید خودتو اذیت کنی، اونم به خاطر یه آدمی که قدرتو ندونست. اگه میبینی با این اتفاقایی که افتاده من ساکتم، برای اینه که بیشتر از این اذیت نشی. فقط از این ناراحتم که آدمی که انتخابش کردم به خاطرش خانوادم رو ول کردم. کسی که به خاطرش بابام رفت، همون آدم امروز داره زجرم میده.
آیسان، هممون تو زندگیمون اشتباه میکنیم. تو هم اشتباه کردی، خب؟ این اولین و آخرین اشتباه زندگیت بدون و برو جلو. چون من تحمل نمی کنم خواهرم برای همچین آدمی گریه کنه. اگه اون داره ازدواج میکنه بذار بکنه. اگه اون عشق و یه بازی تصور کرده و بازی داده، تو هم مثل یه خواب ترسناک تصورش کن. بیشتر از شماها من از چشم خودم انداخته. بیشتر از دست خودم شاکیم. به خاطر اینکه چرا عاشق همچین آدمی شدم. یعنی آیستان ما اینقدر ضعیفه که برای آدمی اشک بریزه که قدرشو ندونسته؟ اون آدم بیارزشیه. نه، آیستان شما اصلا ضعیف نیست. اجازه نمیده شما هم ضعیف باشین. آدمایی که فکر میکنن که اگه خبر خوشیاشونو بفرستن خونمون رنج ما رو بیشتر میکنن، بذار برای خودشون خوش باشن داداش. به خاطر اونا ما ضعیف نمیشیم. یه قطره اشکم نمیریزیم، تازه قوی ترم میشیم. اینو بهتون قول میدم. این درسته، میخوام خواهرمو همینقدر قوی ببینم. خواهرت بیشتر از اینا قویه. برای اینکه اگه تو قوی باشی، اونی که اذیتت کرده خودش اذیت میشه. بعدم آیسان، من اون آدمو بیچارش میکنم، میفهمی؟ مبارک باشه. خدا رو شکر کن که آیسان خیلی برام عزیزه. اگه به خاطر اون نبود حتما یه بلایی به سر. یادت نره تو دفتر من وایستادی. میدونی که اصلا تحمل اینجور حرفا رو ندارم. احترام تو. کدوم احترام؟ الان دیگه هیچ نسبتی به هم نداریم. قبل از اینکه آبرو ریزی بشه از اینجا دارم میرم. موقع رفتن میخواستم یه خبری بهت بدم. بعد از اینکه طلاق آیسانو گرفتم، جشن عروسیشو با عارف میگیرم. واقعا امیدوارم این دفعه یه آبروریزی جدید را نندازی. چون که اصلا اجازهشو نداری. دقیقاً راست میگی. بعد از خیانت آیسان دیگه هیچ اجازه‌ای ندارم. حتی از مرگم نمیترسم. آدمی که فرق وفا و خیانت رو ندونه، اگه بخواد یک کلمه
یک کلمه از خواهرم بد بگه زبونش رو از حلقش بیرون میکشم. بهتره دیگه حتی اسم آیسانو هم به زبونه نیاری. عشق دیگه تبدیل به نفرت میشه. من حقیر نیستم. تویی که به خاطر دختر خالت نیلو حقیر شدی. از اولم لیاقتت اون بود. ولی اومدی راه منم بستی. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدین. ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. اوا پسرم، صبحانه آماده کردی؟ آره میخواستم سورپرایزتون کنم، صداتون نکردم. آره دیشب انقدر منتظرت موندم نفهمیدم که کی خوابم برده. به خاطر داروها بود. خیلی دیر میای خونه. میدونم ولی بهتون قول میدم از این به بعد بیشتر حواسم رو جمع کنم. مادرم دیگه، همه فکر و ذکرم پیش توی. باشه حالا این حرفا رو ول کنین، صبونتون رو بخورین، اینم بردارین. باشه حرفو عوض نکن. معلوم نیست این روزا سرت کجا گرمه. تو فکرم که یه دختر خوب برات پیدا کنم و زنت بدم. ازدواج که کنی حواست به خونه است، از زنت هم حساب میبری. جدی؟ اینطوری فکر میکنین که پسرتون از کسی حساب میبره؟ جلوی زنا هر چقدرم که بزرگ باشی بازم موشی. دیگه بهونه نیار باشه؟ چرا بهونه بیارم؟ میخوام ازدواج کنم. فقط شما کارای عروسیمو بکن. تو بهتر اول دختر رو بپسندی. دختر رو بپسندم؟ اونو که قبلا پسندیدمش. کدوم دختر؟ چه دختری رو میگی ها؟ آیسان دیگه. ولی آیسان که خیلی زود از اون ازدواج راحت میشه. بعدش هم دیگه با بزن و بکوب میاریش همینجا خونه ی پسرت. برای چی دست از سر آیسان بر نمیداری؟ دست خودم نیست. یه دختر بهتر از اون برات پیدا میکنم پسرم. به جز اون هیچ کسی رو نمیخوام. ببین عارف، ازدواج زوری چیزی جز ناراحتی نداره. منم به جز اون دیگه چیزی رو نمیخوام. حالا بشین صبحانت رو بخور. نه حوصله ندارم. عارف بگو. حامد یادته که شب قرار گذاشتیم با هم دیگه بریم خرید، درسته؟ یادت که نرفته؟ آره ولی من یکم دیر میام.
یه کاری کن آیسون رو با خودت ببر بیرون. فکر کنم یکم آرومتر میشه اگه بری بیرون. ولی من فقط با تو میخوام برم خرید. این خرید بچه‌مونه، لازمه با همدیگه انجامش بدیم. عزیزم این خریدا همیشه هست. یه وقت دیگه با هم میریم. گفتم که من فقط با خودت میخوام برم. باشه پس یه کاری کن، کارتو بده آیسان برای خودش خرید کنه، ما هم بعداً میریم. باشه؟ رضا، به نظرت این رنگ برای من چطوره؟ بهم میاد؟ قشنگه نه؟ چیه؟ من زنتم، واسه یه بارم که شده ازم تعریف کن. بهت میاد. دارم فکر میکنم یه چیزی با همین رنگ برای عروسی نیلو و شروین بدوسم. آخه بهم میاد. تو چی فکر میکنی ها؟ همچین خیالی نداشته باشی بهتره. چه خیالی؟ چی میگی تو؟ هیچی. بهم بگو رضا، منظورت از این حرف چی بود؟ یعنی کاری که شروع کردین و دارین ادامش میدین خیلی اشتباه نیروانا. کاری که شروع کردیم و ادامش میدیم چیه؟ منظورت چیه؟ میشه بهم توضیح بدی؟ توطئه جدا کردن داداش و زن داداش. من نمیدونم چطور این کارو کردین، ولی دلم بهم میگه حتما زیر سر خودته. خب داری عاقل میشی. البته بیرا هم نیست. این نقشه من بود که امروز نیلو و شروین میتونن با هم ازدواج کنن. با این کارا چی گیرت میاد؟ پول، قدرت. متوجه نشدی تو؟ اگه یه ذره عقل داشتی من امروز مجبور نبودم این کارا رو بکنم. دیگه چی میخوای نیروانا؟ فکر کردی اگه کل عمرت اینطوری بخوابی، بیدار شی، بری اروپا رو بگردی، شروین میذاره تا آخر عمر این وضع داشته باشی و خوش باشی برای خودت؟ خرج این خونه رو هم میده. گوش کن بهت چی میگم رضا. هیچ وقت قرار نیست همچین چیزی بشه. وقتی با تو قرار ازدواج گذاشتم هم خوبیاتو میدونستم و هم بدیاتو، این که نمیتونی هیچ کاری کنی. چون کل بیزنستون فقط دست شروین رضا. اون بیرون کار میکنه، خونه رو میچرخونه. برای همین فکر کردم که اگه قرار شروین ازدواج کنه باید با نیلو ازدواج کنه. این فکر احمقانه رو اگه قبولم کنم، چه منطقی برای ازدواج داداش با نیلو داری؟
تو که نمیفهمی، ولی من بازم برات توضیح میدم. اگه شروین به جای نیلو با کس دیگه ای ازدواج میکرد که ازدواجم کرد، من نمیذاشتم هیچ وقت آیسان اینجا بمونه. خب بگو اگه میمون چی میشد؟ تو این خونه آیسان ریاست میکرد، تو شرکتم شروین داداشت. اونم هر وقت دلش میخواست گوش شروین رو میکشید و ما رو عین آشغال از این خونه بیرون میکرد. ما هم یا در به در میشدیم یا مثل آدمای بدبخت یه کنجی اینجا زندگی میکردیم. چون دیگه حرف کی مهم بود؟ آیسان و بچه هاش. اصلا اینطوری نیست. برای این داری اینو میگی که نذاشتم آیسان اینجا بمونه. باید میذاشتم تا خودت ببینی. پس یعنی برای این نیلو رو آوردی تو زندگی داداش چون خواهرته و بهت کمک میکنه به هدفت برسی. آره ممکنه. ما دوتا هم چرا بخوایم دوتا برادر با هم دعوا کنن و سر ارث به جون هم بیفتن؟ تازه باید ازم تشکر کنی رضا، اینطوری یه عمر راحت زندگی میکنی. آفرین نیروانا. یه داستان خیلی افتضاح و تخیلی برای خودت ساختی. تو چی فکر کردی؟ اگه داداشم بهم ظلم کنه من ساکت و آروم میشینم؟ نمیرم دادگاه، شکایت نمی کنم. مامان هنوز زنده است نیروانا. یا شایدم فکر کردی داداشم تنها وارث خانواده است که به خاطرش حاضر شدی دوتا عاشق رو از هم جدا کنی نیروانا؟ تو که نمیدونی من میخوام خودم جای خالجم باشم و اقتدار همه چیزو به دست بگیرم و مالک همه چیز بشم. دارم با تو حرف میزنم نیروانا. دارم به حرفای بی خودت گوش میدم. اگه اینقدر با این ازدواج مشکل داری برو برای خالجان سخنرانی کن، نه برای من. چون اونم همینو میخواد که نیلو و شروین ازدواج کنن. از همین حرصم میگیره. مامانم فقط نگاهش به دهن توه، فقط همون کاریو میکنه که تو بهش میگی. یه چیزیو بهم بگو. تو شوهر منی دیگه نه؟ پس باید بهترین دوستم من باشی. ولی نه، هرچی بدی تو این دنیاست تو فقط تو من میبینی. چرا با هم ازدواج کردی؟ خب نمی کردی، مجبور که نبودی. برای این نیروانا که اگه حاضر نمی شدم با زن حریصی مثل تو ازدواج کنم نمیتونستی به رویای حکومتت تو این خونه برسی. بله همه چی مشخصه منو. بله خوبه، عالیه، ممنونم. باشه خدا رو شکر مشکل منو و غذا که حل شد. انشالله یه غذای خیلی حسابی میدیم به مهمونا. نیلو دارم با تو حرف میزنم دخترم. بله خاله، هر کاری که شما کنی معلومه که عالیه. پس اگه اونقدر به خالت اعتماد داری چرا ساکت و آروم نشستی؟ به خاطر شروی. چرا؟ مگه چیزی گفته؟ مشکل همینه خاله، یک کلام حرفم نمیزنه. قبول کرده که ازدواج کنیم ولی حتی نگاه هم نمیکنه. وقتی میرم پیشش فرار میکنه و میره.
حس میکنم هنوزم برای آیسان ناراحته و دیوونه اون دختر است. منم اینو متوجه شدم. اصلا حوصله یه کارگاه عروسی رو نداره. خرید عروسیرم که با خود شما کردم. آخه اینطوری برای عروسی آماده میشن؟ ای بابا دخترم، خریدای عروسیتون که هنوز تموم نشدن. هنوز یه ذره بیشتر خرید نکردیم. هنوز کلی چیزی مونده. سلام علیکم. علیک السلام. خوب شد اومدی پسرم. الان داشتم از نیلو در مورد تو میپرسیدم که بهش گفتی برید خرید یا نه. بریم خرید؟ یه جوری تعجب کردی انگار حرف عجیب و غریبی زدم بهت. ای بابا پسرم، خرید عروسی دیگه. پس چه خریدی؟ مامان خریده که کردین کافیه دیگه. آره خرید که کردیم ولی هنوز کلی چیز مونده. لباس عروسی رو خودم با نیلو گرفتیم ولی لباس پاتختی رو با خودت میره و به سلیقه خودتون میگیری. مامان الان خیلی خستم، از شرکت اومدم، سرمم یکم درد میکنه. ای بابا پسرم، برای چی؟ الان نیلو برای چای درست میکنه، قرص میاره، سردردت کلن خوب میشه. باشه؟ بعدشم با نیلو با هم دیگه میرید لباس پاتختی رو میگیرید و میارید. مامان آخه من چقدر من میکنی پسرم؟ وظیفتو بفهم. برو. برو استراحت کن. آیسان، کاش از خدا یه چیز دیگه میخواستم. همین الان داشتم بهت فکر میکردم. خیر باشه. برای چی داشتی به هم فکر میکردی؟ یه کمکی میخواستم. چه کمکی؟ خیلی وقته میخوام یه لباس زنونه بگیرم. خیلی گشتم ولی چیزی پیدا نکردم. تو کمکم میکنی؟ من حتما کمکت میکنم ولی عارف الان خودم یکم عجله دارم. یه لباس که وقتی ازت نمیگیره. اگه میخوای یه زنگ به حامدم بزنم. آره؟ نمیخواد به داداشم زنگ بزنی. باشه بریم کمکت میکنم. حالا برای کی لباس میخوای؟ برای دختر میخوام. بله شما بهشون بگید. بعدم بهتون زنگ میزنم. بهتره دیگه بریم آیسان. آره ببرش. چون وقتی حقارت یه نفر رو هی میبینی عشق دیگه تبدیل به نفرت میشه.
من حقیر نیستم. تویی که به خاطر دختر خالت نیلو حقیر شدی. از اولم لیاقتت اون بود. ولی اومدی راه منم بستی. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدین. ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. بعد پشیمونی هم من دیگه نمیتونم ببخشمت. پشیمون هستم. وقتی تو رو آوردم تو زندگیم بایدم یه عمر پشیمون باشم. प्रेम की ऐसी कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.